ما آزادی میخواستیم یا آزادی در پناه اسلام ما میخواستیم؟ ما اسلام میخواستیم. اسلام هم بس دور امام شلوغ بود، فیلمبردارا نتونستن فیلمبرداری کنن. گفتن آقا ببخشید یه بار دیگه رأی بنداز تو صندوق که ما فیلمبرداری کنیم. فرمود من یک نفرم یک رأی بیشتر نه. رو کره زمین یه همچین رهبر شما دیدید؟ روزنامه ها میخوان که من یک وقت صدام در بیاد همشون را ببندم. آره نمیگیرید. مکرر من گفتم بهشون چرا نمیگیرن جلو روزنامه ها را؟ من بگیرم جلوش را؟ مگه از اول انقلاب تا حالا ما 30 و چند تا انتخابات داشتیم، کدامش آزاد نبوده است؟ آی خانوما بر اساس دین ولی شما تو زندگی مردتونه، خیلی از لحاظ تکلیف راحتی دار. فرزند آوری یکی از مهمترین مجاهدت‌های زنان و وظایف زنانه. اسلام وقتی که میاد مجازات قطع دست رو میگذاره اثر قاطع داره در ریشه کن کردن جرم سرقت. کسی زکات برش واجب شد و نداد، این حکمش کفره و در دولت اسلامی حکمش قتل است. خمس خب خیلی واضحه، باید به خدا داده بشه. خدا هم نماینده داره. نونم ترید میکنید توی کاسه آبگوشت و یکی از این بادنجونام میکشید میذارید کنارش و لقمه را گرد میکنید و میاد بالا تا نزدیک دهنتون میاد یادتون میاد که زکامی. فرار از عالمان ربانی فرار از بهشت. زوزه های مشتی گرگ و خوک شیخ دزد لاشخور که از قرون وسطا به قرن ما زدن میون بر. اونا که حرفشون همیشه زرخ و زعبلات مفته. میخوام بگم یه چیزی ولی یه خورده شسته رفته. میگم خفه زمانتون خریداری نداره. رم برای حجت الفصیل خفه. بریم گمشین از این هزاره. ریش ارتجاع عبای میدین انگلیس حاصلش شده آخونده آیت الخبیث. دایناسور عتیقه های کنج موزه خو گرفته با فساد و فسق حوزه. روز خوند و پولیای مکر و شعبده با رساله های حال به هم زن و کپک زده. پس خفه زمانتون خریداری نداره. خمینی زاده های بی وطن خفه. ملای معاویه تبار به سبک امر و آسی. تو فاضلاب تاریخ تو کردی غسل ارتماسی. زمون شاک چک نخورده پیش بازجو بریدی. ولی تو مسند حکومت خون محکومو کشیدی. میز کلت و کیکلاس زدن با صهیونیسم. بعد شعار مرگ بر امپریالیسم. خلوتت همیشه منکرات بی حساب ولی توی کوچه گیر میدی به موی بد حجاب. سایز گردنت به قدر هیکل منه. راستی که فقط تبر صدای اون گردنه. پس خفه جوابتون مشت خشم خلقه. کافرای بی حیا بشین خفه. خود خدا مشت خشم خلقه. جای مهری که رو پیشونیت ناخلف واسه سلاح خلق میشه نقطه هدف. اون امام رزلتم که زهر و سر کشید. آخه تو کیلویی چند باشی شیخک پلید. دین ما متاع هرز جوی تو نیست. خاک ما هم عرصه درند خوی تو نیست.